اولا من زبان فارسیم خوبه. بعضی حتی باورشون نمیشه که خارجی هستم. خاک زیر پاتم. به ما هیچ کی یاد نداده بود قابل نداره چه معنی داره. پیاز داغ نکن. ایرانیان خیلی بلدن شادی کنن، گلن از لحاظ. یک بوگندی دود درست کردم توی بالکن با این بادمجون. اگه میشه که ایرانی‌ها کامنت بعدم نده. سلام، خوش اومدید به کانال من مجید هستم. امروز با النا از کشور بلاروس صحبت میکنم که خودش زبان فارسی رو یاد گرفته، همسر ایرانی داره و کانال یوتیوب به زبان فارسی داره. سلام النا، چطوری؟ خوبی؟ سلام، مرسی. تو خوبی؟ منم خوبم، مرسی. خب میخوام که اولش خودتو برای ما معرفی کنیم. من النا هستم، اهل بلاروسم و فارسی خیلی خوب بلدم. به همه خوش اومدگویی میگم. فارسی خیلی خوب بلدی. کجا، کی، چجوری یاد گرفتی؟ حدود 10 سال تجربه دارم. همه چی شروع شد از اینجا توی مینسک. سفارت ایران در بلاروس برگزار کرده بود کلاس زبان فارسی. یک دختری دوستم بود که دوست پسر ایرانی داشته. ازش من شنیده بودم که توی سفارت کلاس برگزار شده. اسم نویسی کردم. اینجوری اولش بوده. میتونم بپرسم چرا فارسی؟ این همه زبانهای دیگه. چون که به من معرفی کردن که اولا زبانش رایگان بوده. این جذب کرده. کلاسش رایگان بوده. گفتم چرا که نه. اومدم. خیلی سخت بود و به اون صورت علاقه‌مندی انقدر سرسختی توی سال اول من نداشتم و بسیار شاگرد ضعیفی بودم. اما خب دیگه بعد از 1 سال به من پیشنهاد دادن که بیام ایران شرکت کنم توی یک برنامه تحصیلی توی دانشگاه طباطبایی. حدود 1.5 ماه بود طول کشید که اونجا بیشتر آشنا شدم با کشورتون، با زبانم بهتر شده. البته اون موقع مقدمتی من بودم، گروه هم افتضاح زبانم بوده، اما خب اینجوری خیلی بیشتر علاقه‌مند شدم. اینکه یهو بری یه کشور دیگه، کشور ایران، زبان فارسی یاد بگیری، توی دوره‌ای شرکت کنی، البته رایگان بود، اوکی، اما همه چیز رایگان نبود. همه چیز رایگان نبود. ولی خب همین تصمیمش سخت نبود که یهو بری مثلا 1.5 ماه تا 2 ماه ایران بمونی؟ چرا خیلی سخت بود. من با مادر و پدرم صحبت کردم و اجازه دادن به من. گفتن برو. اینجور فکر کنم تجربه اصلا برای هر کس نمیاد. با استاد زبان فارسیم که این یک خانم ایرانی اینجا هستش، باش مشورت کردیم. گفت که کاملا کشور امنیت داره برای ما، که اوکی شد اینجوری. و البته هزینه‌های زندگی هم خب به عهده خودتون بود، درسته؟ کاملا. الان بگن وای چقدر مفت خورا میریزن خارجی. خب خیلیش رایگان بوده البته. آره رایگان. ما زندگی میکردیم تو هتل و کل این تحصیلات، یعنی درس، غذا، همه چی بوده رایگان برای ما. خیلی خوبه به نظر من. اینجور هزینه ها خیلی خوبه وقتی یکی بیاد زبان ما رو یاد بگیره. کلاً یادگیری زبان فارسی برات سخت نبود؟ گرامرش برای ما آسونه. سختیش این بوده که این چیزی که شما توی کتاب میخونید یه چیزیه، اما زبان خیابونی هم وجود داره. میخوام، نه اینکه میخواهم، اینجوری نمیگن. البته نوشتنی هم خیلی سخته. از راست به چپ خیلی فرق میکنه. به این دلیل یکم سخت بود برای من. باید بگم که اونجا در ایران بیشتر ادبیات و مثلا فارسی به ما متنای بسیار قدیم که الان اصلا استفاده نمیشه چیزی. برای من اون موقع یعنی خیلی سخت بود. بیشتر این چیزا به ما یاد میدادن تا زبان میانه. آره متاسفانه اینجوریه. دقیقاً واسه همین بود که من کانالم رو روی زبان عامیانه گذاشتم.
چطور شد که کانال به زبان فارسی و ریاکت به موزیک فارسی زدی؟ اولا من زبان فارسیم خوبه. آهنگ محسن یگانه بهت قول میدم. کلا از این آهنگ من متوجه شدم که میشینن ریاکشن میدن به آهنگو. من واقعا نمیدونستم. بعد که چند تا دیدم گفتم شاید خودم باید امتحان کنم. بینندام بیشتر علاقه‌مندن هرچی به ایران ربطی داره، به فارسی ربطی داره، به این موضوع‌ها اینو خیلی بیشتر علاقه‌مندن تعریف کنم. خیلی خوب حمایت میکنن. خیلی اینو احترام میذارن به خارجی‌ها که یکم فارسی بلدن. کامنت بد هم واسط میاد، چیز بد می‌نویسن. مگه میشه که ایرانی‌ها کامنت بدم ندن؟ پیش میاد. البته فکر میکنم همه جای دنیا هست. بله. همیشه کسایی هستن که هیترن. فارسی یاد گرفتی، رفتی ایران هم فارسی یاد گرفتی، بعداً با یک فرد ایرانی هم ازدواج کردی. وقتی که من داشتم فارسی میخوندم اینجا ما زیاد جلسای فرنگی داشتیم اینجوری بگم و شوهر آیندم اومده بود اینجا پیش دوستش که اینجا درس میخوند. اونجا هم دیگر رو دیدیم، اینجوری میشه گفت آشنا شدیم. بعد اون رفت و دقیقاً به من پیشنهاد داده بودن بیام ایران، یعنی دعوتم کردن این دانشگاه ایران. اونجا رفتم، دوباره هم دیگر رو دیدیم. منو دعوت کرده شهر خودش، همینجوری به من پیشنهاد داد که بیام شهرش و من فرار کردم از این کلاس. یعنی با هم با اتوبوس رفتیم، با خانواده‌اش من آشنا کرده. یعنی اصلا خیلی جالب بود برای من، خیلی منو خوب پذیرایی کردن، خیلی مهربون بودن. و بعد دیگه سال دیگه اومده ما ازدواج کردیم، توی بلاروس ما ازدواج کردیم. برای دوست داشتی عروسی ایرانی داشته باشی؟ نمیدونم، شاید چه بهتر بوده که نگرفتن، چون که این شلوغی اون زمان برای من خیلی سخت بود. ما انقدر مهمونی و شلوغی عادت نداریم. خب موقعی که رفتی ایران برای اولین بار چه چیزی واسه جدید بود؟ از فرهنگ، از مردم، از نمیدونم فضای ایران؟ خب اولا این تعارف شماست. میگی آقا چقدر شد مثلا کرایه تاکسی؟ میگفتن قابل نداره. به خدا اون زمان به ما هیچ کی یاد نداده بود قابل نداره چه معنی داره. و من یادمه که ما سوار شدیم، یک پیرمرد راننده بود، کلی براش شعر میخوندیم، اینقدر بخ میکرد. بعد که ما رو آورده دم در هتل گفت که قابل نداره و ما گفتیم واقعا آقا مرسی. گفتیم اینقدر از شعرمون خوشش اومد که گفت خداحافظ قابل نداره. ما همینجوری پیاده شدیم، دیدیم که ماشین یکم موند، اما خب نیومده سراغمون که پول کرایه بدید و از اینجور حرفا. خب اینجوری کلا سر پیرمرد گذاشتیم. آها نیومد سراغتون؟ نیومد نه. پس اون پیرمرد بیچاره توی تعارف گیر کرد در واقع. چون این جمله قابل نداره در واقع 99% شاید 100% قابل داره، باید پول رو پرداخت کنید برای تعارف میگید. پس اولین چیز عجیب یا جالب شاید براتون تعارف بود، دیگه چی؟ خب البته مردم شما خیلی خارجی ها رو دوست دارن، خیلی فضولن، دوست دارن بیان بپرسن چی به چی، از کجایید و اینا. کلا خیلی مهربونن مردم. مثلا مال ما آدما یکم معروفن به سردی، اینقدر مثلا مهربون نیستن. بعد اینه که ایرانیان خیلی همیشه دوست دارن مثلا کمک کنن، یعنی حتی به آدمای غریب در خیابون ایرانیان متاسفانه راک نمیگن. بسیار آدمای مؤدب هستن، به راک بودن عادت نکردن. به غیر از این دوره زبان رفتی تو ایران یه مدت بمونی؟ بعد از عروسی ما اومدیم ایران با قصد زندگی در ایران. یعنی قصد زندگی؟ بله، من چمدونمو جمع کردم، خداحافظی کردم با مادر و پدرم و دیگه برای همیشه قصد داشتم بیام ایران زندگی کنم. چقدر جالب. زندگی من اونجا 1.5 سال طول کشید. یه بارم حتی از این چادر گلمولی پوشیدم، رفتم سراغ نون.
اصلا مسافرت میری الان یا دوست داری دوباره مسافرت بری ایران؟ کلا من دوست دارم بیام ایران مسافرت کنم، چون که ما بیشتر میریم سر میزنیم به خانوادهش، یعنی کل این مدت میشینیم توی شهرش و ایران به اون صورت من ندیدم. البته خب مسافرت رفتم اونجا، چند تا شهرها رو دیدم، اما خیلی چیزا که من ندیدم. الان تو اینترنت چیزایی میبینم که آدم شوق در میاره ایران چی داره. از تعارف گفتی، چه فرهنگ ایرانی یا چه رسم ایرانی رو از همه بیشتر دوست داری؟ فکر میکنی خیلی باحاله؟ غروبا که میری پارک و این خانواده ها با هم میشینن توی پارک، تخمه میخورن، آجیل میخورن، حرف میزنن تا نصف شب، این یعنی برای من یک سوال بزرگی بود همیشه. چجوری نه اینا نگران فرداشونن، نه نگران همه این مشکلات بدبختی هستن، به حدی به تو یه حس آرامش میده که این برای من خیلی عجیب بوده. خیلی ارتباط تو داخل خانواده خیلی قویه، یعنی با هم پیکنیک میرن، با هم مسافرت میکنن. ما تو این حد اینجا نداریم. من بعد از اینکه از ایران اومدم خیلی سعی میکنم این فرهنگ سازی کنم توی خانواده خودم. ما حتی صبر میکنیم تا خانواده بیان دور هم حتما غذا بخوریم. آره. کلاً میگم این ارتباط بسیار قوی محکم داخل خانواده ها خیلی خوبه، عالیه. چیزی که خیلی خوشم میاد، ایرانیان خیلی بلدن شادی کنن، کلاً آدمای بسیار شادیان. یعنی اینجوری که توی جاده، توی ترافیک ماشینو بذارن کنار، بزن برقص توی جاده. پنچر شدیم بیاد. واقعا خیلی فوق‌العاده است. ایرانیان گلن از لحاظ. برمیگردم به زبان. کدوم واژه تو فارسی واسه از همه قشنگتره؟ شما خیلی عبارت‌های مؤدبانه زیاد دارید. حتی کلمه مرسی چند تا فرم زیاد داره. تشکر، مرسی، ممنون، قربونت برم، خاک زیر پاتم، انشالله عروسی بچه. چاکریم، نوکریم، آره، فدات شم، نمیرم برات فدا. یعنی به حد زیاده، واقعا خیلی عالیه و کلا خیلی حرفای مؤدبانه عزیزم، جونم. زبانتون اینجوری خیلی خیلی خوبه، خیلی مهربونه، خیلی حال میده. اولین اصطلاح فارسی که یاد گرفتی چی بود؟ پیاز داغ نکن. پیاز داغشو زیاد نکن. واژه‌ای هم هست تو فارسی، عبارت، واژه که سخت باشه واسه تلفظش، هنوزم بعد از 10 سال واسه سخت باشه که بیان کنیش. کاغذ. کاغذ. آره، من همیشه یادم میره ق اولش، که اولش یا آخرش یکم سخته برای من. اما خب کلا ما چون که توی زبان روسی ق نداریم، میشه گفت که این برای من خیلی سخت بود تا یاد بگیرم این کلمه رو. الان مثلا اگه به دوستم بگم اینو بگو، هیچکی نمیتونه، خیلی سخته. غذای ایرانی برای شوهرت درست میکنی؟ بلدی؟ دوست داری خودت؟ کلاً چون که غذای روسی ایرانیان نمیپذیرن، فقط غذای ایرانی درست میکنن براش. حتی چی بوده این غذای شمالی از بادمجون درست میشه، خیلی معروفه. میرزا قاسمی. آفرین. میرزا قاسمی هم درست میکردیم. یک بوگندی دود درست کردم توی بالکن با این بادمجون. تو 3 روز نمیرفت. خب قرمه سبزی رو چی میگی؟ وقتی قرمه سبزی درست کنی تمام محله بوی قرمه سبزی میده. خب خودت غذای ایرانی دوست داری؟ کدوم از همه بیشتر دوست داری؟ خب همون قرمه سبزی خوشم میاد، اگر خوب جا افتاده باشه، خوشمزه. و کدوم رو از همه بهتر درست میکنی؟ قورشت بادمجون خیلی خوشم میاد، عالی درست میکنم. بله. وقتی دوستای بلاروسیت میان برای مهمونی، غذای ایرانی درست میکنی یا روسی؟ من سعی میکنم میکس کنم، اما خب غذای اصلی مثلا همیشه برنجیه. اونا نظرشون در مورد غذا میخورن؟ دوست دارن؟ نظرشون؟ البته خب مثلا زرشک برای ما توی غذا یکم عجیبه. بین زبان خودت و زبان فارسی کلمات مشترک یا اصطلاح ضرب المثل تقریبا مشابه چی داری؟
چی پیدا کردی؟ خب کلمات خیلی زیاد هست. فکر کنم تو 60 کلمات کلاً پیدا کردیم، مثل شارلاتان، سموور خوب معروف، استکان، گاراژ، بنزین، گاز. البته فکر کنم خیلیشون از انگلیسی دیگه از کجا اینا اومدن من نمیدونم. اما خب کلاً خیلی چیزا هست. همون چمدون، چای ما میگیم. خرافات زیاد هم ما داریم هم شما زیاد دارید. شما مثلا وقتی که مهمونا میرن یه پارچه آب میریزن. البته فکر کنم شهر به شهر شد فرق میکنه. مثلا که سفرشون به خیر باشه. ما مثلا قبل از اینکه جایی بریم، مثلا مسافرتی میشینیم، یعنی باید یه لحظه بشینی فقط پشتی بعد میتونی بریم. آها، مثل عادت صبر ما، یکی عدسه که میزنی آفرین. آره میگیم صبر، یعنی یک لحظه باید وایستی. درست. خرافاته. خب مرسی از این که توی این مصاحبه بودی. امیدوارم که بچه‌ها بیان ازت بیشتر و بیشتر حمایت کنن، کانال سابسکرایبراش همینجور بره بالا. خیلی ممنون. اجازه بدید منم تشکر کنم که منو دعوت کردید. خیلی برای من قابل احترامه. امیدوارم همه بتونن راحت با کمک شما فارسی یاد بگیرن. خیلی ممنون. مرسی ازت. خداحافظی میکنم. خیلی ممنون. خداحافظ.